هممون اسم چنگیزخان مغول رو شنیدیم، اما کمتر کسی در مورد زندگی عجیبی که قبل از به قدرت رسیدن داشته با خبره. امروز می‌خوایم بریم سراغ خلاصه فیلمی از زندگی تیموچین 9 ساله تا زمانی که تبدیل میشه به چنگیزخان. داستان فیلم توی سال 1172 دوره‌ای که توی چین سلسله تانگوت رأس قدرته، یک کشور متمدن و تقریبا یکپارچه و قدرتمند. دلیلی که میگم تقریبا یکپارچه، بخش شمالی کشوره، جایی که یه سری قبایل بدوی مغول دارن زندگی میکنن. چند تا قبیله که به رهبرای خودشون لقب خان رو میدن. تمام زندگیشون خلاصه میشه توی جنگ و مبارزه، جنگیدن برای اینکه قدرت بیشتری به دست بیارن و قبایل حریف خودشون رو حذف بکنن. یه زندگی دو بچی، جنگ، مرگ. فعلا قانونی وجود نداره و قاعده‌ای هم وجود نداره. یسیگایی خان یه قبیله کوچیکه، یه پسر 9 سالم داره به نام تیموچین. یسیگایی و پسرش با چند تا از افراد قبیله دارن میرن دنبال زن بگردن واسه تیموچین، ایجاد یه رابطه فامیلی با قبیله‌های دیگه که بتونن باهاشون متحد بشن. از این طریق واسه استراحت یسیگایی و افرادش میمونن توی یه قبیله دوست و همپیمانشون تا فردا مسیر خودشون رو ادامه بدن. تیموچین مشغول اسبشه که یه دختر کم سن و سال مثل خودش به اسم بورت میاد بهش میگه اسمت چیه؟ تیموچین هم خودشو معرفی میکنه، میگه دارم با بابام میرم مسافرت، میخوان واسم زن بگیرن از یه قبیله قدرتمند. بورت میگه تو باید از همین قبیله زن بگیری، تازه منم باس بگیری. خداحافظ. هدف پدر تیموچین اینه که بتونه با یه قبیله قدرتمند ارتباط بگیره، اونم از طریق پسرش. ولی تیموچین مثل اینکه چشمش بورتو گرفته، قفلی زده که از همینجا بگیریم و بریم دیگه. ها فردا صبح قرار میشه که تیموچین همسر اختیار کنه از بین دخترهای قبیله. باباش چند تا توصیه بهش میکنه. یک، چشماش هر چقدر که باریک‌تر باشه بهتره، چون از طریق چشمای درشت شیطان وارد بدن میشه. دوم اینکه به مچ پاهاشون دقت کن. یه زن قوی و نیرومند باید پاهای قوی هم داشته باشه. تیموچین دوراشو میزنه و میرسه به بورت و انتخابش میکنه. رئیس دو تا قبیله ازدواج رسمی میکنن، فقط بعد تیموچین 5 سال بعد بیاد و بورت با خودش ببره. تیموچین به بورت قول میده که خیلی سریع برمیگرده. به عنوان هدیه هم یه گردنبند بهش کادو میده. با این گردنبنده کار داریم، داستان‌ها داره. توی مسیر برگشت طوفان میشه و افراد پناه میبرن توی یه غار. پدر تیموچین میگه رعد و برق خشم طبیعته، یه مغول باهوش همیشه ازش دوری میکنه. فردا وقتی بین راه اتراق میکنن برمیخورن به خان یه قبیله رقیب و دشمن. طرف یه کاسه شیر میفرسته به نشونه دوستی. یسوگی هم همین کارو میکنه. یسوگی میخواد شیر رو سر بکشه که افرادش میگن این کارو نکن چون بعید نیست زهر توش باشه. یسوگی میگه اگه الان من این شیر رو نخورم اینا فکر میکنم من ترسیدم. افتلاتی داره داداش. کاسه رو تا آخر سر میکشه. اونم همینطور. وقتی راه میافتن که مسیر رو ادامه بدن، وسط راه حال یسوگی بد میشه. توی کاسه شیر سم بوده و یسوگی رو میکشه. تیموچین میمونه بالای سر پدرش ولی افراد همه میرن چون یسوگی اهمیتی نداشته براشون. دلیل همراهی کردنش این بوده که خان قبیله است. حالا هم که مرده اهمیتی نداره. این سنت مغوله. تیموچین و مادرش یسوگی رو تشریح میکنن و برمیگردن توی قبیله. میبینن که دارن همه دارایی‌های یسوگی غارت میکنن. الان دست راستش تارگوتای به قدرت رسیده. مامان تیموچین به تارگوتای میگه فعلا بتازون، ولی یه روز همین پسر انتقام این کارایی که میکنی و ازت میگیره. تارگوتای هم پیش دستی میکنه، میره که تیموچین رو بگیره و قبل از بزرگ شدن و داستان انتقامو و اینا بکشتش. توی قبیله مغولا بچه رو نمیکشن، باید قدشون از چرخ گاری بلندتر باشه که خب قد تیموچین بلندتر نیست. تارگوتای میگه فعلا کاریش ندارم، ولی یه سال دیگه برمیگردم و اون موقع که بزرگتر شده بود میکشمش. تیموچین جای برای فرار کردن یا قایم شدن نداره، ولی یه معبد رو از طریق پدرش میشناسه، معبد تنگری. پیاده راه میفته سمت معبد که وسط دل کوهستانه. وسط راه تیموچین میره روی یه دریاچه یخا میشکنه و تیموچین میفته توش. تیموچین داره میمیره که پسر کم سن و سال مثل خودش به اسم جاموکا نجاتش میده. جاموکا و داداش کوچیکترش تیموچین رو میبرن توی چادر خودشون. تیموچین ازش تشکر میکنه واسه اینکه زندگیشو نجات داده. جاموکا هم میگه که قابل تو نداشت. نظرت چیه داداش خونی بشین با هم؟ قلیویی. جفتشون دستاشون رو میبرن و خونشون رو میریزن توی یه کاسه شیر رو میخورن. اینم سنت مغولاست. فردا صبح افراد تارگوتای تیموچین رو پیدا میکنن و برش میگردونن قبیله. قرار به این شد که وقتی بزرگتر شدش بکشنش، ولی همچنان قد تیموچین کوتاه‌تره. این سری تیموچین رو اسیر میکنن تا نتونه از قبیله دیگه فرار بکنه، تا سال بعد که بزرگتر بشه و بکشنش. یه پیرمرد هر روز میاد به تیموچین غذا میده و هواشو داره. یه بار دیگه تیموچین رو میذارن کنار چرخ گاری و میبینن نه حاجی همچنان کوتاه‌تره. یهو آسمون رعد و برق میزنه و بارون میگیره. همه فرار میکنن سمت چادراشون. مغولا مثل چی از طوفان میترسن چون باورشون اینه که خشم طبیعته. پیرمرد که میبینه همه دارن فرار میکنن و خر تو خریه، زنجیر تیموچین رو باز میکنه تا فرصت کنه فرار بکنه. تیموچین با همون چوب دور گردنش خودش رو میرسونه به معبد تنگری تا خدایان نجاتش بدن. یه گرگ سفید دور معبد میچرخه و تیموچین رو زیر نظر داره و یهویی چوب دور گردن تیموچین میشکنه و آزاد میشه. اینجا کات میریم به سال 1186.
14 سال گذشته و الان تموجین 23-4 سال سنشه، ولی هنوزم داره از دست افراد تارگوتای فرار میکنه. تک و تنها توی کوهستان زندگی میکنه. البته میکرد، چون افراد تارگوتای میگیرنش و برش میگردونن توی قبیله. الان دیگه خیال جمع قدش بلندتر از گاریه، پس میتونن بکشنش. تارگوتای میگه برای زندگیت بهم التماس کن تا منم ولت کنم بری. اما تموجین مغرورتر از اینه که بخواد به کسی التماس بکنه. تارگوتای هم که میبینه اینجوریه میگه اوکی، نمیذارم همینجوری راحت بمیری، عذابت میدم. دوباره تموجینو میبندم به یه تیرک چوب. اون پیرمرده هنوز زنده است و بازم هوای تموجینو داره. پیرمرد میگه تو باید به قدرت برسی، این سرنوشتته. دوباره زنجیر تموجینو باز میکنه بدون اینکه کسی متوجه بشه. شب که میشه توی قبیله جشن و بزن و بکوب. تموجین تنهاست با تارگوتای وایساده بالای سر تموجینو داره ایسکاشو میگیره و مسخرهش میکنه. این خبر از اینکه زنجیر دست و پاش بازه. وسط شلوغی که کسی حواسش نیست، تموجین میپره سر تارگوتای و با همون چوب هم گردنشو میشکنه و میکشتش. بعدش هم دوباره از قبیله فرار میکنه. تموجین حالا میخواد خودش رو آماده کنه واسه پس گرفتن قبیله پدرش، ولی قبلش واسه بره دنبال عروس خانم برت. برمیگرده توی قبیلهشون دنبال برت هم ماشاءالله بزرگ شده و خانومی شده خلاصه واسه خودش. تموجین و برت میرن سمت چادر مادر تموجین. خانوادگی وسط دشت یه زندگی شاد و به هم میزنن و سپری میکنن که البته قرار نیست خیلی این داستان کش پیدا کنه. یه شب قبیله مرکیت حمله میکنه به چادرای تموجین و مادرش، یه قبیله راهزنتور. سالیان قبل پدر تموجین مادرش از همین قبیله مرکیت دزدیده. اونا هم برگشتن تا انتقام بگیرن با کشتن تموجین و دزدیدن زنش. تموجین و برت فرار میکنن اما فایده ای نداره. تموجین تیر میخوره و برت هم اسیر قبیله مرکیت میشه، اما بازم تموجین جون سالم به در میبره. حالا باید بره دنبال نجات دادن برت، ولی تنها نمیتونه. واسه همین میره سراغ داداش خونیش جامکا الان رئیس قبیله خودشه. تموجین داستانو بهش میگه، اونم قبول میکنه که توی جنگ با قبیله مرکیت کمکش کنه، ولی الان نه، یه سال دیگه. یه سال میگذره. تموجین با نیروهای کمی که خودش گیر آورده همراه قبیله داداشش جامکا حمله میکنن به مرکیت. قبیله مرکیت همونطور که گفتم یه قبیله راهزنیه، سبک و سیاق خاص خودشونو دارن. تموجین با تلفات زیاد میرسه توی روستای مرکیت و برتو پیدا میکنه، اما برت حامله است. تموجین برتو توی یه چادر پیدا میکنه که کنارش هم جنازه یه مرده، ولی مود تموجین اینجوریه که بچه‌م، این بچه‌ی منه. شب همه خوشحال دور هم نشستن دور آتیش، دونستن از قبیله مرکیت یه سری گاو و وسایل مختلف و غنیمت بگیرن. به تموجین میگن که چطوری میخوای تقسیمش بکنی؟ اونم میگه 10% مال من، مابقی رو مساوی بین خودتون تقسیم کنید. اون سربازایی هم که کشته شدن از این غنایم سهم دارن، بفرستید برای خانواده‌شون. این چیزا بین مغول تازگی داره، چون همیشه رسم خانا این بوده که تمام غنیمت‌ها رو واسه خودشون برمی‌داشتن. همینم توجه دو تا از نیروهای نزدیک جاموکا رو جلب میکنه. فردا صبح میافتن دنبال تموجین. جنگ جای مغول مختارن که خان خودشون رو انتخاب بکنن، ولی جاموکا نمیتونه این قضیه رو قبول کنه. احساس جاموکا اینه که نیروهاش با داداش خونیش تموجین دارن بهش خیانت میکنن. از این قضیه چند وقت میگذره تا اینکه یه روز چند نفر دزد میزنه به قبیله تموجین برای دزدیدن گاواشون. سربازای تموجین هم دزد رو با تیر میزنن و میکشنش، ولی بعد معلوم میشه دزد داداش کوچیک جاموکا بوده. کارگره میخوره. جاموکا بابت خیانت تموجین از دستش ناراحت بود، حالا با کشته شدن برادرش شاکی هم میشه. جاموکا با یه قبیله دیگه متحد میشه برای حمله کردن به تموجین و مردمش. تعداد دشمنا خیلی زیاده، ولی باز تموجین یه بخش از نیروهاش راهی میکنه تا زن و بچه‌ها رو برسونن به یه جای امن. تموجین ایستادگی میکنه و مبارزه میکنه، ولی در نهایت تک و تنها تسلیم میشه. جاموکا ازش میخواد التماس کنه تا زندگی رو بهش ببخشه، اما همچنان تموجین و غرورش. جاموکا میگه کشتن تو با این غرور کار اشتباهیه، اول از همه باید غرور رو تو از بین ببرم. برای همین تموجین و نیروهایی که ازش مونده رو به عنوان برده میفروشه به تاجر برده ها. تموجین اسیر میکنن و میبرنش توی شهرهای مرزی چین تا به عنوان برده بفروشنش. اونجا یکی از حاکمای سلسله تانگوت توی بازار میچرخه که چشمش میفته به برده ها. حاکم چشمش تموجین رو میگیره، ولی راهب همراهش میگه که این آدم خطرناکیه، تمام سلسله ما رو نابود میکنه. این چیزی که من دارم توی سرنوشتش میبینم. پادشاه هم میگه که بابا این زرت و پرتا چیه داره میگی؟ این الان مثلا میخواد چیکار بکنه؟ الان یه کاری میکنم که بفهمی چقدر داری حرفای چرتی میزنی. تموجین رو میخره، میکنتش توی یه قفسی که توی دیوار شهر ساخته شده. قفس تموجین میشه مود باغ وحش. مردم میان نگاهش میکنن، باهاش سرگرم میشن. پادشاه اینطوری میخواد به راهب ثابت کنه که حرفات چرت و پرت بوده، از اون طرف تموجین رو هم خار کنه. راهب ولی هنوز سر حرف خودش هست، واسه همینم میاد از تموجین طلب بخشش بکنه. بهش میگه تنها چیزی که ازت میخوام اینه که زمانی که به قدرت رسیدی معبد منو نابود نکنی. تموجین میگه این خواسته که تو داری یه شرط داره، این
اینکه این گردنبند رو برسونی به همسرم برد. راهب توی مسیر پیدا کردن برد وسط بیابون میمیره، اما اونقدر تا مقصد فاصله نداشته. برد راهب و گردنبند رو پیدا میکنه. حالا میفهمه که تموجین زنده است. راه میفته سمت شهر برای پیدا کردنش. برد میرسه به شهر. اونجا هم پیدا کردن تموجین کار سختی نیست. پاتوقش خیلی مشخصه. همون شب برد به چند تا مأمور رشوه میده و تموجین رو فراری میده. پسر تموجین بزرگ شده، الان یه دختر کوچیکم داره. اصلا کی وقت کرده، اصلا چه جوری ولش کن. تموجین خانواده‌اش یک ماه میرن توی مراتع واسه خودشون تعطیلات بعد اسارت. خلاصه شاد زندگی میکنن. برد یه روز به تموجین میگه که مغولا همشون مثل همن، همه غارت میکنن، دزدی میکنن، آدما رو میکشن. ای کاش یه روزی بشه که همه اینا تغییر بکنه. همین نظر تموجین رو جلب میکنه. تصمیم گیره اونی که قرار تغییر رو ایجاد بکنه خودش باشه. تموجین راه میفته میره سراغ معبد پدریش تنگری. تموجین توی معبد 3 تا قانون وضع میکنه که باید همه مغولا ازش اطاعت بکنن وگرنه نابود میشن. به کاروانا و مسافرا کسی تعرض نمیکنه وگرنه خودش کشته میشه. مغولا حق کشتن و زن بچه‌ها رو ندارن وگرنه خودشون رو میکشین. هر جنگاور مغول باید تا آخرین قطره خون به خان خودش وفادار باشه. به ازای هر سربازی که از جنگیدن فرار کنه 10 تا سرباز دیگر رو میکشیم. اینجا کات سکانس بعدی جایی که تموجین تمام قبایل قدرتمند رو با هم متحد کرده الا یکی از قوی ترین هاشون، یعنی قبیله برادر خونی خودش جاموکا. الان وقت نبرد بین این 2 تا داداشه، تموجین و جاموکا. نتیجه این جنگ مشخص میکنه که تموجین میتونه مغولا رو متحد کنه یا هنوز قدرت این کارو نداره. مدل نبرد ارتش تموجین متفاوته. برخلاف مغولایی که میجنگن که یا کشته بشن یا بکشن، اونم هر جوری که شده، تموجین تاکتیک جنگیدن داره. از اون طرف لشکر جاموکا فقط بیکله حمله میکنن و کشته میشن. نتیجه هم قابل پیش بینیه. تموجین پیروز جنگ میشه. همه اسیرای ارتش جاموکا بخشیده میشن. اونا میپیوندن به ارتش تموجین. همین کارا بود که باعث میشد مغولا نسبت بهش اینقدر وفادار باشن. پیرمرده هنوز زنده است. الان نقش مشاور رو داره برای تموجین. جاموکا و تموجین بعد از سالیان دوباره دارن همدیگه رو میبینن. تموجین میگه اگه الان تو پیروز شده بودی با من چیکار میکردی؟ جاموکا هم خیلی شیک میگه خیال جمع قطعا میکشتم. تموجین هم میگه دقیقاً، ولی ما مثل هم نیستیم. تموجین جاموکا رو آزاد میکنه تا بره. دیدی که تموجین نسبت به جاموکا داره همون برادر خونیه، کسی که توی بچگی نجاتش داد و کمک کرد زنش رو از اسارت آزاد کنه. الان تموجین یه خان قدرتمنده که کنار خانواده‌اش داره زندگی میکنه. در نهایت توی سال 1206 تموجین کل مغول‌ها رو با هم متحد کرد و لقب چنگیزخان رو به دست آورد. طبق گفته همون راهب سلسله تانگوت رو هم نابود کرد. اون معبد رو هم بدون آسیب زدن ول کرد، طبق قولی که به پیرمرد داده بود. و در نهایت امپراتور مغولستان رو به وجود آورد که بزرگترین امپراتوری به هم پیوسته توی کل دنیاست. داستان توی یه روستای کوچیک وسط چین روایت میشه. کاراکتر اصلی یه دختر سرخوش اکتیو به اسم مولان. الان هم وسط همین شیطونیاش افتاده دنبال یه مرغ توی روستا. در لولی که دنبالش میره رو پشت بون دور شیروونیا داره میگرده و ملت هم تماشاش میکنه، تا اینکه یه سفال از زیر پاش سر میخوره و از سقف میفته پایین، ولی آسیبی نمیبینه. خیلی تمیز کارو در میاره. اونم به خاطر قدرت خارق العاده ای که داره. بهش میگن شی وجودی. روستایا ولی این داستانو به چشم مثبتی نمیبینن، چون مولان دختره و واسه همینم سرزنش میشه. شب موقعی که مولان و خواهرش نشستن و دارن با هم وقت میگذرونن، متوجه صحبت‌های پدر مادرش در مورد خودش میشه. مادر مولان میگه باید جلوشو بگیریم وگرنه تو آینده براش مشکل درست میشه. یه دختر باید باوقار باشه، اما مولان اینجوری نیست. اگه مولان جلوی شی وجودیش رو نگیره چی؟ مردم به اینجور آدما میگن ساحره. من نمیخوام این بلا سر دخترم بیاد. امشب باش حرف بزن. مولان صبح وسط شیطونیا بال مجسمه ققنوس رو شکسته. الانم مشغول چفت و بس کردنشه، البته اگه بشه. پدر مولان میاد پیشش میشینه و میگه ببین دخترم، تو مهارت‌های فوق‌العاده‌ای داری، اما باید پنهانشون کنی. این مهارت‌ها برای جنگجوهاست تا افتخار به دست بیارن، نه یه دختر. دخترها با ازدواج موفقشون افتخار کسب میکنن، هم برای خودشون هم خانواده‌شون. از این قضیه چند سالی میگذره. یه کاروان وسط مسیر جاده ابریشم داره میره. تاجر وسط بیابون یه زنو میبینه به نام ژین نیانگ. ژین یه ساحر است. قابلیتش هم اینه که میتونه کالبد آدما رو مال خود بکنه. تاجر رو میبینیم که وارد یه شهر مرزی توی مسیر جاده ابریشم میشه. نگهبانا بالای دژ یه گروه مهاجم مغول رو میبینن که دارن به شهر نزدیک میشن. سردسته گروه بوریخانه. یه تیر به عنوان علامت میزنه توی دژ. ژین تبدیل میشه به چهره خودش و سربازا رو ناکار میکنه الا یه دونشونو. ژین با کالبد همون سرباز میره پیش امپراتور تا خبر رو بهش بده. صدراعظم میگه امپراتور 6 تا از پایگاه‌ها و شهرهای مرزیمون مورد حمله قرار گرفته. همشون سقوط کردن. کل تجارت جاده ابریشم الان در خطره. امپراتور میپرسه اینا کار کی بوده؟ سرباز میگه بوریخان. امپراتور میگه نمیشم چیزی. چندین سال پیش توی جنگ شمال بوریخان کشته شده. صدراعظم میگه حرف شما درسته، اما این پسرشه. قبایل رو یه بار دیگه متحد کرده برای گرفتن انتقام پدرش و سرنگونی امپراتوری. سرباز یهو میپره وسط حرف صدراعظم. میگه بوریخان تنها نیست. یه زن قدرتمند کنارشه که قدرت‌های فوق‌العاده و غیر معمولی داره. خیلی ریز خودشو پروموت میکنه. صدراعظم میگه تو کشور ما استفاده از سحر و جادو ممنوعه. ساحره‌ها هم تبعید میشن. اونم محکوم به نابودیه.
هیچ فرقی نداره. امپراتور دستور میده تا یه لشکر آماده بشه برای مقابله با بوریخان و وحشیای شمال که میشن همون مغولا. هر خانواده مسئوله که یه عضو خودش رو در اختیار ارتش بذاره برای این جنگ. جین از کاخ میاد بیرون و تبدیل میشه به یه شاهین و برمیگرده اردوگاه بوریخان. به بوریخان میگه امپراتور دنبال لشکرکشیه واسه دفاع از شهرهای مسیر جاده ابریشم. خانم میگه کارتو درست انجام دادی ساحره. همین کلمه هم ژینو عصبانی میکنه. میگه ساحره نه، من یه جنگاورم، میدونی که قدرت کشتنت هم دارم. بوریخانم میگه آره ولی نمیکنی این کارو، چون اون چیزی که تو دنبالشی فقط از دست من برمیاد، اینکه همین جوری که هستی بپذیرنت، اینکه زندگی معمولی داشته باشی. برمیگردیم توی روستا. مولان بزرگ شده ولی هنوز هم کله شق و سرخوشای خودشو داره. وقتی برمیگرده خونه خوشحال میخواد داستان روزش رو تعریف بکنه که مادرش یه حرفی میزنه. راوی روستا براش یه همسر پیدا کرده برای ازدواج. راوی یه آدمیه که برای دختر شوهر واسه پسرام زن پیدا میکنه. مولان هم که نمیخواد والدینش رو ناراحت بکنه قبول میکنه. لباس مخصوص رو میپوشه با یه آرایش خیلی ریز و ملویی واسه مراسم. این چیه ناموسن؟ میره خونه راوی. اونم شروع میکنه تعریف کردن اینکه یه زن باید چه ویژگی هایی داشته باشه. مولان هم مشغول ریختن چای میشه که یه عنکبوت میاد روی میز. خواهر مولان از عنکبوت وحشت داره. مولان هم قوریو برمی‌داره میذاره روی عنکبوت. کج بودن قوری روی میز راویو عصبانی میکنه. میگه قوریو برگردون سر جاش وسط میز. میگه آداب معاشرت بلد نیستی تو دختر. مولان اول میگه همینجا باشه خوبه ها، ولی خب به محض اینکه قوریو برمی‌داره عنکبوت میپره بیرون و جلسه رو به هم میزنه. مولان میخواد جلسه رو هندلش بکنه ولی خب جواب نمیده. حاج خانم شاکی میشه از اینکه خانواده نتونسته یه دختر منضبط و با وقار رو تربیت بکنه. از دید پیرزن مولان مایه سرفکندگی خانواده‌شه توی روستا. همین موقع سربازای امپراتوری میان و نامه‌های دعوت به جنگو به خانواده ها میدن. از اونجایی که پدر مولان پسری نداره خودش میره تا نامه جنگو تحویل بگیره، ولی پای پدر مولان توی جنگ قبلی با وحشیای شمال مجروح شده، اما نمیخواد فرمان امپراتور هم روی زمین بمونه. شب مولان میگه ای کاش میتونستم من به جات برم بابا، خودت هم میدونی که تواناییشو دارم. ولی پدرش میگه تو دختری، چندین بار بهت گفتم که وظیفت چیه. این جنگ برای من افتخاره نه اجبار. دیگه هم تو کار من دخالت نکن. مادر مولان به دختراش میگه که باید قوی باشین. پدرتون با این شرایط اگه بره مطمئنا دیگه بر نمیگرده. شب پدر مولان مشغول تیز کردن و آماده کردن شمشیر خانوادگیشه تا فردا صبح بره به محل استقرار نیروها. وقتی که میره بخوابه مولان شمشیر و زره پدرش رو کش میره و حرکت میکنه سمت قرارگاه. صبح پدر مولان وقتی که بیدار میشه میفهمه که چه خبر شده، ولی نمیتونه کاری بکنه واسه برگردوندنش. واسه همین براش دعا میکنه و از ققنوس محافظ خانواده‌اش میخواد که حواسش به دخترش مولان باشه. مولان تمام شبانه روزو سفر میکنه تا خودش رو برسونه. چند روزی میگذره اما به مقصد نمیرسه، انگار که مولان گم شده باشه. یه روز صبح ققنوس به کمک مولان میاد و مسیر کمپو بهش نشون میده. همون روز اول میخواد میخو محکم بکوبه. سر صف با یه پسری به اسم هونگوی درگیر میشه. کاجی لات بازی واسه من در نیار اینجا. اسم خودش هم میذاره هواجون تا کسی شک نکنه. مولان واسه اینکه لونره یه پارچه رو میبنده دور سینه‌اش. روز اول تمرینا شروع میشه. رئیس پایگاه و مسئول آموزش فرمانده یونگ، مسئول آموزش گروه جدید سربازا. زمان میگذره، آموزش ها میگذره، مولان هم خیلی خوب میتونه خودش رو مخفی کنه و با بقیه دوست بشه. هرچند که هنوز شبا سخت میگذره. واسه همین خیلی از شبا قبول میکنه که شیفت نگهبانی وایسه. همون رفتن هم برای مولان توی اردوگاه نشدنیه. یه روز سر تمرین آموزش یه کل میفته بین مولان و هونگوی. مهارت مولان غیر نرمال و خارق العاده است. همینم توجه همه رو جلب میکنه. فرمانده یونگ میگه من رازی که مخفی میکنی و میدونم. اونم نیروی خارق العاده شیه که توی تو وجود داره. مخفیش نکن پسر. به نمایش بذار و تقویتش کن. از اون روز مولان شروع میکنه شبا هم تمرین کردن برای اینکه بتونه قدرتمندتر بشه. فردا صبح به نیروها اعلام میشه که باید کمپو زودتر تموم کنی بدون تکمیل شدن آموزش. دلیلش هم حمله مغول هاست که باید زودتر وارد جنگ بشیم باشون. ارتش خان چند تا دیگه از شهرهای محدوده جاده ابریشم رو فتح کرده. لشکر آماده میشه واسه حرکت. اما مولان احساس میکنه که باید حقیقت رو به یونگ بگه و در میون بذاره باهاش. میره توی چادرش تا حرف دلش رو بزنه اما نمیتونه. یونگ میگه اگه ترسی داری طبیعیه اما نگرانش نباش. تو یکی از بهترینای ما هستی. فردا صبح مشخص میشه که فاصله زیادی با نیروهای خان ندارن. واسه همین یونگ میخواد پیش‌دستی کنه و یه نبرد علیهشون ترتیب بده. لشکر آماده میشه برای جنگ. توی اولین حمله یه تعداد از سربازای خان میزنن به لشکر یونگ ولی عقب نشینی میکنن. یونگ هم مولانو با یه سری دیگه از سوارها میفرسته تا دنبالشون کنن و کارو تموم کنن. نیروهای خان بلد تیراندازیان، بیشتر سربازا رو میکشن. باقی مونده هم عقب نشینی میکنه. اما مولان ولکن نیست و تکی میره دنبالشون. مولان سوارها رو گم میکنه اما با ژین روبرو میشه. ژین که ساحره است از واقعیت مولان با خبره. واسه همین میگه تو یه لکه ننگی، خود واقعی تو قایم میکنی مولان. چه ایرادی داری بگی که دختری؟ ساحره یه تیغ ول میده سمت مولان اما پارچه‌ای که دور خودش میبسته جونش رو نجات میده، ولی ضربه‌ای که خورده واسه بیهوشیش میشه. وقتی که به هوش میاد دیگه قاطع تصمیم میگیره تا واقعیت خودش رو، اون چیزی که هست رو نمایان بکنه. این بار نه به عنوان یه پسر به اسم هواجون، بلکه
که به عنوان مولان یعنی خودش برمیگرده به میدون جنگ. سربازای خان یهویی شروع میکنن فرار کردن از میدون. دلیلش هم ساحره است. ساحره خودش رو شبیه میکنه به یه لشکر خفاش و میزنه به جون سربازا هم دور هم جمع میشن و سپر میگیرن مود لاک پشتی. بهترین تایم واسه اینکه منجنیق و نشونگیری کنن و بزننشون. مولان یه فکر به سرش میزنه. یه تعداد کلاهخود برمی‌داره و میزنه تو دل کوه پشت سر لشکر خان. اونجا شروع میکنه تیراندازی کردن. اونام که فکر میکنن تعداد سربازا زیاده برمیگردن تا اول پشت سرشون رو سر سامون بدن. خب وقتی منجنیق هست چرا سختی بدیم به خودمون؟ منجنیق رو شلیک میکنن سمتی که مولانه و میخوره توی کوهستان و بهمن خراب میشه سر لشکر خان. مولان هم سوار اسب از بهمن فرار میکنه. جون هونگوی که توی بهمن و برف گیر افتاده رو هم نجات میده. مولان دیگه نمیتونه واقعیت خودش رو مخفی کنه. با اینکه باعث پیروزی گردانش شده، با اینکه جونشون رو نجات داده، اما به خاطر دروغ و خیانت از لشکر اخراج میشه. مولان نه راه رفتی داره نه راه برگشت. نشسته واسه خودش گریه میکنه که ژین بهش نزدیک میشه. ژین میگه این رسوایی تو از مرگم بدتره. مولان تو دقیقاً شبیه منی، با قدرت‌هایی که پذیرفته نمیشن توسط بقیه. بیا با هم متحد بشیم، بیا با هم حقمون رو بگیریم. مولان میگه من هیچ وقت اونقدر پس نمیشم که برای بوری خان کار کنم. جان میگه فکر میکنه من دوست ندارم کار درست انجام بدم. اگه من به خان خدمت میکنم فقط به خاطر اینه که اون تنها کسیه که منو پذیرفته. مولان میگه بوری خان شکست میخوره، تو هم همینطور، هیچ شکی توش نیست. جان میگه اما اینطور پیش نمیره. بوری خان راهی نداره تا شهر امپراتور. همه این نبردا فقط یه تله بود برای لشکرش. بوری خان تا رسیدن به امپراتور و کشتنش هیچ فاصله‌ای نداره. مولان سری برمیگرده توی اردوگاه تا چیزایی که از ژین شنیده رو بهشون بگه. ولی یونگ میگه من نمیتونم به یه خائن اعتماد کنم. ولی سربازا پشت مولان در میان و ازش حمایت میکنن. قرار به این میشه که یه گردان به فرماندهی مولان برن سمت شهر امپراتور تا ازش دفاع کنن. ژین میره داخل دربار و این دفعه کالبد صدر اعظم رو به دست میگیره. امپراتور رو قانع میکنه تا لشکر از شهر دور بکنه. وقتی مولان میرسه به شهر میبینه که کل شهر خالی شده از سکنه و سربازا. لشکر بوری خانم رسیدن. مولان گروهش درگیر میشن با سربازای خان. راهو باز میکنن تا مولان خودشو برسونه به امپراتور. وقتی این مولان میره داخل کاخ میبینه که ژین نشسته روی تخت. ژین از اینکه میبینه مولان تونسته خود واقعیشو به نمایش بذاره و توسط بقیه پذیرفته بشه خوشحاله. این همون چیزیه که دوست داشت خودش تجربه کنه ولی نتونست. واسه همین به مولان کمک میکنه تا خان و امپراتور رو پیدا بکنه. بوری خان امپراتور رو بسته به یه چوب تا بندازتش توی مواد مذاب. همونجا متوجه ژین و مولان میشه که دارن بهش نزدیک میشن. بوری خان تیرو شلیک میکنه سمت مولان اما ژین تبدیل به شاهین میشه و جلوی تیرو میگیره. ژین خودش رو فدا میکنه تا مولان بتونه به جایگاهی که حقشه برسه. مولان و بوری خان درگیر میشن. شمشیر خانوادگی مولان یهویی میافته توی مواد مذاب و از بین میره. اما از اونجایی که مولان زیادی زبر و زرنگه کم نمیاره جلوی بوری خان. مولان و خان روی الوار معلق وایسادن که یهویی مولان تنابو پاره میکنه و خان شوت میشه پایین. مولان موفق میشه که جون امپراتور رو نجات بده و خاک چین رو از شر بوری خان حفظ بکنه. امپراتور هم به عنوان قدردانی به مولان میگه توی شهر امپراتور بمون و جزو گارد ویژه شو، جایی برای جنگجوترین جنگجوها. ولی مولان میگه از پیشنهادتون خیلی ممنونم اما من باید برگردم پیش خانواده‌ام. من بدون اجازه اونها خونه رو ترک کردم. آبروشون رو به خطر انداختم. یه جنگجو باید متحد به خانواده‌اش باشه. امپراتور هم میگه ایول قشنگ بود، میتونی بری. حالا که تا اینجا اومدیم یه سکانس لاویداوی هم داشته باشیم دیگه. وقتی مولان میخواد شهر رو ترک کنه هونگوی میگه دوباره هم دیگه رو میبینیم دیگه، درسته نه؟ آره ان شاءالله. مولان برمیگرده خونه. خواهر و مادرش از اینکه میبینن زنده است خوشحال میشن. مولان میره پیش پدرش و میگه منو ببخش پدر، اسب تو، شمشیر تو، زره تو دزدیدم و شمشیر خانوادگیمون که با ارزش ترین داراییتون بود از دست دادم. ولی پدر مولان میگه دخترم تو با ارزش ترین دارایی من هستی، دارایی که هیچ وقت قدرش رو ندونستم، قدرتش رو انکار کردم و با غرورم آزارش دادم. وسط همین لحظه‌های احساسی گارد امپراتوری با فرماندهی یونگ میاد داخل روستا. یونگ با پدر مولان توی جنگ با شمالیا همرز بودن. اولش فکر میکنه اومدن برای تنبیه مولان، اما به ازای خدمتی که مولان کرده یه شمشیر از طرف امپراتور بهش هدیه داده میشه. شمشیری که 3 فضیلت روش حک شده: وظیفه شناس، وفادار، شجاع. و یه فضیلت دیگه هم به شمشیر مولان اضافه شده: متحد به خانواده. این بود خلاصه فیلم مولان. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی ازت صمیمانه متشکرم. بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.